دستگاه قضاییه رژیم 17 کارگر معترض در گروه ملی صنعتی فولاد ایران را به جرم اعتراض به پایین بودن حقوق و وضعیت مدیریتی شرکت به شلاق و زندان و جریمه محکوم کرده. برای بررسی این موضوع همراه میشیم با آقای فردین ماهویچیان، تحلیلگر امور سیاسی. آقای ماهویچیان، خیلی متشکرم که تونستیم برای این گفتگو بیاین. ما سوالمون اینه که جرم این کارگران معترض چی بود از نظر رژیم که به چنین احکام شاقی اونا رو محکوم کرده؟ بیشتر اگه بشه جزئیات رو به اون توضیح بدیم. ابتدا سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان خوب تلویزیون ایران آزادی. جرم رژیم ساخته ای که برای کارگرانی که تنها در سال گذشته پیاپی حق و حقوق خودشون رو میخواستن، به وضعیت معیشتی خودشون معترض بودن و چیزی جز بیشتر از حقوق و حق خودشون نمیخواستن، جرم رژیم ساخته ای هستش که گفته شده اخلال در نظم عمومی از طریق ایجاد هیاهو و جنجال. که خب این سال گذشته شکایتی کرده بودش همین گروه به اصطلاح ملی صنعتی فولاد که در اون دادگاه به اصطلاح جرمی شناخته نشد و پرونده بسته شد و الان به اصطلاح رژیم اعلام کرده دستگاه قضاییش که شکایت دومی بوده که همین گروه صنعتی فولاد ایران انجام داده بر علیه این کارگرا، بیشتر به یک زد و بندی نشون میده که میخواستن مثلا اول این شکایت کنه بعد اون بگن خب پررسی شده، پرونده بسته شده، اما با پیگیری های دستگاه امنیتی و مدیریتی این به اصطلاح سیستم که همش دست خود رژیم و عوامل خودش هستش، دوباره پرونده در جریان قرار گرفت و این کارگران به شلاق پرداخت جریمه نقدی و بعضا به حکمای تعزیری دوباره محکوم شدن. حالا خود این گروه صنعتی فولاد گروهی بوده که تنها در بررسی ها یک دونه اختلاسش فکر میکنم حدود به اصطلاح 3000 میلیارد بوده در زمانی که خود امیر منصور آریا اونجا بوده. به همین دوزی ها، به همین اختلاسات کارگران اومدن شکایت کردن، تظاهرات کردن، شعار دادن و این حکم به نظر من یا این جرم اساسا جرم حقوقی یعنی پایه حقوقی و قضایی نداره، بلکه بیشتر پایه امنیتی و سیاسی داره. چرا که رژیم میدونه که برای جلوگیری از این اعتراضات و ترسوندن جامعه باید یه سری از این احکام رو بیاره به اصطلاح ارائه بده تا بتونه که به دید خودش جامعه اعتراضی ایران رو به محاق ببره و جلوگیری کنه از اعتراضات با این جور جرم‌های رژیم ساخته. بله، به نظر شما هدف رژیم از صدور چنین احکام سنگینی برای کارگران چیه؟ اجرای این احکام به نظرتون چه بازتابی در میونه خودمون کارگرای اونجا داره؟ و بعد هم هر کسی که خبر رو میشنوه. بله بفرمایید. خدمت شما عرض کنم این اولین باری نیستش که این احکام ضد بشری، ضد کارگری توسط رژیم انجام میشه و جامعه ایران به پشیز اینا رو نمیخره. در سالهای گذشته هم بوده، اتفاقا همین تعداد 17 نفر رو به حکم شلاق داده بود. یک کارگر نونوایی رو که تو دنیای مجازی اعتراضاتی کرده بود به رژیم به شلاق حکم داده بود بهش. کارگران دیگه ای در این سالیان بودن که هم شلاق خوردن هم جریمه شدن و الان در زندان ها هستن. رژیم هدفش مثل بقیه اخشار بعد از قیام چطور رفت سراغ دانشجوها، چطور رفت سراغ کارمندان بیمارستان ها، چطور با بمب شیمیایی و دستساز و نمیدونم چی سراغ دانش آموزان که انتقام بگیره بتونه جامعه رو قفل کنه. اما دید ما و نشونی که از جامعه ایران، همون نمونه‌ای که الان دوستمون حبیب داشت تعریف می‌کردش تو زاهدان، بلوچستان و اکثر نقاط ایران که بالای 90 تا الان عملیات انجام دادن، رژیم به اصطلاح در هونگ آب میکوبه و به جایی نمیرسه و هدفش فقط به محاق بردن جامعه هستش. اما این جامعه انفجاری و این حضور مردم در اعتراضات و شعارهایی که به تمامی نمادهای رژیم میدن و اعتراضاتی که میکنن، به خود همین رئیسی طلبکاری که مردم از این دارن، چی شد این دروغ ها و وعده ها، چیش کلاسه، و تا تمامی این دورانی که ما داریم نگاه میکنیم شعار مرگ بر خامنه ای، مرگ بر دیکتاتور فراگیر شده. جامعه خیلی پیشرفته تر از این حرف هاست که رژیم بخواد با این احکام به اهدافش برسه، چرا که به نظر من به اصطلاح ترس جبهه عوض کرده دیگه. این ترس در درون رژیمه. این حکم نه میتونه کارگرها رو بترسونه، نه دانشجوها رو میتونه بترسونه، نه مردم ایران رو، بلکه
این نشانگر ترس خود رژیم از اون چیزی که در پیشان نویسش هست، یعنی ادامه قیام، ادامه این که این قیام ها دست به دست هم میده و اعتراضات دست به دست هم میده و رژیم رو به سرنگونی میبره. چرا که الان جوانان ایران طی این ماهای گذشته، طی همین روزهای گذشته خط خطوط خودشون رو نشون دادن. تمامی بازیهایی که رژیم چه در خارج چه در داخل انجام داد و ساختن به اصطلاح اپوزیسیون های قلابی، همه اینا به شکست خورده و جامعه ایران جامعه ای شده که سلام به کوکتل و سلام به آتش میکنه. پس هدفی که رژیم داره این بود که میخواد محاق ببره، اما به اصطلاح دیوار سنگینی برخورد کرده که جز قیام، جز آتش بیشتر، جز اعتراضات بیشتر چیزی رو نخواهد دید. بله، شما توضیح میدادید، من بی اختیار یاد ستار بهشتی کارگر معترضی افتادم که فکر کنم اونقدر مقاوم بود که رژیم مجبور شد آنچنان بلایی سرش بیاره و کشتنش در واقع، و در صورتی که اگر کوتاه می اومد و تسلیم می شد طبعا مثل بسیاری خائنین سرنوشت دیگر می داشت که بهش درود می فرستیم همینجا. بسیار ممنون آقای فردین موچیان، تحلیلگر امور سیاسی، که وقتتون رو به ما دادیم و در این گفتگو شرکت کردیم. ممنون از توضیحاتتون. من بسیار سپاسگزارم که یه همچین فرصتی رو دادین که بتونم با هموطنانم صحبت کنم. موفق باشید. زنده باشید.